ضرب المثل و مقال‌های داغستانی. در نبودن پدر پسر خوجین، در نبودن مادر دختر. آدمی باسواد مثل آفتاب، آدمی بیسواد شب تار. فکر خانه در راه به کار نمی رود. حیات دوستانه دراز و زندگی بی دوستانه کوتاه. مار هر سال پوستش را عوض می کند، اما دندان زهردارش را نه. چه طوری که گاو را پرورش کنی، همان طور شیر می گیری. بسیار نگیر که برداشتن نمی توانی. با سخنان دوستانه باید جواب داد. مگس شتابکار به شیر می افتد. بیکار زبان بدگوی دارد. از دروغ گفتن خاموشی اولاتر است.